Sì. Dai, via, dai, آخر وقت چی هستم؟ هزار تومن بالا مغزی که ایرانی مغزی که ایرانی قهوه گل، قهوه اسپرسو، قهوه فرانسه بفرمایید. شاید یکی بیاید پوش بیا
مرسی متشکرم آرزو شرمنده کردی واقعا چقدر چهرهتون برای من عشق واقعا نمی‌شناسم چهره برای شما عزیز من یکی از محبوب‌ترین و معروف‌ترین قطعات اسپانیایی می‌دازه اگر به من اجازه بدین میخوام این قطعه عاشقانه رو در وصف زیباییتون براتون بنوازم در کنارش کاملا سیاهی تر این قطعه رو سر خودم تمرین کنم در ضمن فیلم برداری هم بکنید این قطعه قطعا برای مخاطباتون خیلی جذابه بری زمانشی نگاه میکنم جنس آماده باشه همون لحظه بکنم آماده نباشه میگم آقا اینجا مغازه خورد میشه جونه عزیزم درسته
Mano, no, via no. Como un vino. بیا چقدر داره کچه سحنه 98 بزنم آقا شادوله داری؟ نه؟ دار Thank you.